سلام دوستان عزیزم، امیدوارم که حال دلتون عالی باشه. ویدیو امروز مخصوص اوناییه که قالب ندارن اما خیلی دوست دارن کیک درست کنن. با من همراه باشید تا خیلی راحت با یه جعبه شیرینی یه کیک فوق‌العاده خوشمزه درست کنیم. من میخوام کیک سیب درست کنم، اما شما هر کیک دیگه‌ای که دوست دارید رو میتونید درست کنید. برای درست کردن کیک سیب من میخوام از 2 عدد سیب استفاده کنم، اما تا 3 یا 4 عدد سیب هم میتونید استفاده کنید. برای شروع سیب ها رو پوست میگیریم، از وسط نصف میکنیم و قسمت هسته هاش رو خارج میکنیم. بعد هم اونها رو به قطعات کوچیکتر خرد میکنیم. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و حتما زنگوله رو فعال کنید تا اولین نفری باشید که آموزش های جدید رو دریافت میکنه و اونها رو میبینه. حالا به سیب‌های خرد شده نصف قاشق چایخوری دارچین اضافه می‌کنیم و به همراه نصف قاشق غذاخوری شکر اونها رو ترکیب می‌کنیم تا کاملا آغشته به دارچین و شکر بشن. دارچین رو تا 1 قاشق چایخوری هم میتونید استفاده کنید. این کاملا بستگی به سلیقه شما داره. سیب‌های خرد شده رو کنار میذاریم و حالا میریم سراغ درست کردن مایع کیک. 4 عدد تخم مرغ داریم که اونها رو توی یه ظرف مناسب میشکنیم. حالا 1 لیوان شکر رو به همراه نصف قاشق چایخوری وانیل به تخم مرغ ها اضافه میکنیم و با همزن برقی شروع به هم زدن میکنیم. این مراحل رو میتونید با همزن دستی هم انجام بدید، فقط کمی زمان بر هست. در حین هم زدن حتما چند بار مواد رو دورگیری کنید. این کار به پف بهتر کیکتون خیلی کمک میکنه. هم زدن رو تا جایی ادامه میدیم که رنگ تخم مرغ و شکر روشن بشه و به این صورت که میبینید حالت کشدار پیدا کنه. حالا 1 لیوان روغن مایع و نصف لیوان شیر رو اضافه میکنیم و در حد 8 تا 10 ثانیه مواد رو ترکیب میکنیم. نصف لیوان شیر رو میتونید ترکیب شیر و گلاب هم استفاده کنید که اینجوری کیکتون خیلی خوش عطرتر و خوش طعم‌تر میشه. در همین حد که مواد رو هم بزنیم کافیه. حالا همزن برقی رو کنار میذاریم و مواد خشکمون رو که شامل 2.5 لیوان آرد و 2 قاشق چایخوری بیکینگ پودر یا 1 قاشق غذاخوری سرصاف بیکینگ پودر هست رو طی 2 مرحله روی مواد الک میکنیم و با همزن دستی به خوبی مواد رو ترکیب میکنیم. مایه کیکمون که به این صورت در اومد آماده است. حالا نصف لیوان گردوی خرد شده و نصف لیوان نارگیل رو اضافه میکنیم و مواد رو ترکیب میکنیم. اضافه کردن گردو و نارگیل کاملا اختیاریه، پس اگه دوست ندارید میتونید حذفش کنید. در نهایت هم 1 بار با لیسک مواد رو دورگیری میکنیم و مایه کیکمون به این شکل آماده است. حالا میریم سراغ قالبمون که قراره از جعبه شیرینی یا جعبه کیک استفاده کنیم. اینجا من از جعبه کیک استفاده میکنم. نیازی به چرب کردن جعبه شیرینی نیست، اما برای احتیاط میتونید
کف جعبه رو کاغذ روغنی قرار بدید. اما اگر بخواید از جعبه برای چند بار کیک درست کردن استفاده کنید، بهتره که هم دیواره ها و هم کف جعبه رو کاغذ روغنی بذارید که جعبتون کثیف نشه. حالا مایه کیک رو داخل جعبه شیرینی میریزیم و مطمئن میشیم که حتما گوشه های جعبه هم مایه کیک داشته باشه. بعد هم سیبایی که از قبل آماده کرده بودیم رو به این شکل روی مایه کیک پخش میکنیم و اون رو در فر از قبل گرم شده 180 درجه برای حدود 30 تا 40 دقیقه قرار میدیم تا بپزه. در نهایت به همین راحتی یک کیک خوشگل خوشمزه داریم. همینطور که میبینید کیک خیلی راحت از قالب یا همون جعبه شیرینی جدا میشه و خیلی هم خوب پخته. امیدوارم این کیک خوشمزه رو با این روش جالب درست کنید و در کنار عزیزانتون از خوردنش لذت ببرید. لحظات خوبی داشته باشید. خدا نگهدار.